اردیبهشت که میشه همه یا دارن میرن شیراز یا کاشان، ولی آیا شما تا حالا اردیبهشت یزد رو دیدین؟ حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به چنلمون. پس از گذاشتن چند تا ویدیوی تاریخی، یعنی از بناهای تاریخی و خشتیمون، دیگه نوبتمون رسیده بود که یه مقدار طبیعت و سرسبزی شهرمون رو بهتون نشون بدیم که فکر نکنین یزد همش کبیره. و از اونجایی که اردیبهشت بدون شک زیباترین ماه ساله، چرا وقت علم ثابت کرده، مدیونین فکر کنین که به هر حال اردیبهشت از همه لحاظ زیباست، حتی اسمش هم قشنگه. اردیبهشت یزد رو امروز قراره با هم ببینیم، ولی خب اردیبهشت روستاهای یزد، یعنی اطراف یزد. دوستان، آب حقیقتا هرچی بیشتر میگذره بیشتر دیدن آب برامون جذاب میشه، چون آب داره کمیاب‌تر میشه. بعد تا یادم نرفته، ببخشید اگر که صدای من یه جوریه، سرما خوردم دوباره و یه مقدار خط و خش داره هنوز. آقا چقدر خوبه، نگاه کن این ور اینجور باقی باشه، خونت اینجا باشه، نگاه کن. روستاهایی که امروز اومدیم و قبلا نرفتیم، یعنی فکر کنم منم هیچ وقت اومدم. تو هیچ وقت نیومدم. من یه بار اومدم. ولی خب روستاهای ما همش شبیه به همه و من هر جا میرم میگم اینجا چقدر آشناست مثلا. بعد الان اینجایی که توشیم اسمش فکر کنم علی آباد صدری بود. آره. بعد از اینجا میخوایم بریم سعید آباد. اسمش سعید آباد نیستن. آره، اسمش شاه آباد بوده. کردن سعید آباد. جالبه این قضیه هم، اینکه سعید گذاشتن جالبه. اصلا چی درختیه؟ گردو. آفرین. درخت گردو جزو معدود درخت‌هایی که میشناسم، بلدم. بعد یه چیز بگم آقا تا یادم نرفته و مطمئنم یه عده کامنت میذارن اینو بهم میگن، حقیقتا اردیبهشت شیراز قشنگ‌تره، اصلا بحثی نداریم. و الان اردیبهشت توی یزد شهر خودمون خیلی گرمه، امروز فکر کنم 30 درجه بود اگر درست یادم باشه، شاید هم بیشتر. ولی خب تو روستاهای اطرافش هم سرسبزه، هم آب داریم، هم خنک‌تره. یعنی بخوام اختلاف دما رو بهتون توضیح بدم، الان توتای توی یزد همش رسیده، توتای اینجا هنوز نرسیده. هنوز سوزوکه. ها؟ نمیدونی سوزوک چیه و؟ سوزوک؟ نه این نرسیده. بله. اینم یه چیز جدیدی که خودم یاد گرفتم. هستی؟ بله. انا یکی رو فرش یورده بوده منداختم زیر این درخت ها و نه. چاییو؟ چرا؟ نه. چرا نه؟ جوره ور زیاد داره. ما رو با کیمانم 13 ده. این چی درختی هستی؟ این یا اون؟ این ایده ای ندارم. از ایناست که آلبالو نیست؟ شاید به قیافش. نه. شدم باشه نمیدونم. دیگه نبینم بگی جای دیگه قشنگ تر شهر ما ده. خب من ببینید من وظیفه خودم میدونم که صادق باشم و هستی صادق نیستی. و خدایی حالا تو اردیبهشت آب و هوا خب تو شیراز بهتره دیگه. مثلا شیراز تو خود شهرم خیلی
یه فرقی که یزد و شیراز دارن اینه که جاذبه های تو خود شهر شیراز خیلیه. ما تو خود شهر کم داریم، ما بیشتر روستای اطرافه. قبول داری؟ ولی من شهر خودمون رو بیشتر دوست دارم ها. اینو اینجا اعلام کنم که یزد با دنیا عوض نمی‌کنم. آفرین، این شده. یه موضوع دیگه هم که هست اینه که ما امروز اومدیم می‌خواستیم براتون نمای هوایی هم بگیریم که قشنگ سرسبزی‌های یزد رو ببینین. باد میاد، ولی شاید باورتون نشه ولی هفته پیشم اومدیم و باد میومد. هفته دیگه اگه قراره بیایم بازم باد میاد. اردیبهشت درسته که زیباترین ماه ساله، ولی تو یزد ما خیلی باد داریم توی این ایام. باد و دولخ. دولخ چیه با؟ دولخ گرد و خاک ما یزدیاست و کلا از روز قبل از عید که همه خونه تکونی هاشونو کردن و قشنگ خونه تمیزه، دولخ‌های یزد شروع میشه و کلا در بهار ادامه داره. همینجوری تیفون میاد. تیفون میگیم، دولخ میگیم، همه چی میگیم، همون گرد و خاک، طوفان خاک شما در نظر بگیرید. دولخ و تیفون فرق داره بابا. آره میدونم، من دارم ترجمه ساده میکنم. دوستان، تا یادم نرفته، من برای اینکه مطمئن بشم که اردیبهشت یزد قشنگ‌تره یا خیلی راحت میشه. شمال یزد بزرگتره، اینجا سرسبزیش فرقی نداره. پیشاپیش دارم بهتون میگم که دارم میرم گیلان بدون بابا. رقمت نشه، برگرد من تلفی میکنم، منم مجردی میرم. دخترونه قراره بریم و اگر که خدا همراهی کنه و من برسونم ویدیو رو، هفته آینده ویدیوی اردیبهشت گیلان رو میتونید ببینید و اون موقع میتونید تصمیم بگیرید که اردیبهشت کجا قشنگ‌تره. مسلماً که یزد. مسلماً، ولی خب اینجا عرق بریزه تو گرما و بگید خش داره. به خدا هستی خیلی کیف میاد این کوچه آدم قدم بزنه. نگاه کن. آره، مثلا اگر آب الان تو جویهاش بود. جوی منظوره جوی چیه اسم اصلیش؟ جوی میگه شما. اسم کتابیش جویه. جویبار هم میگن. نکن اصلا گرما نیست اینجا. آره یکم که هست. نه ولی خوبه این دما، به نظرم دمای محشره، لکه چه باد خونه که خوبی میاد. از ویژگی‌های منحصر به فرد شهر ما اینه که شما حتی وقتی دنبال جای خشتی و قدیمی هم نمیگردین بهش برمیخورید. ما از اون دور یه چیز عجیب در حال خراب شدن دیدیم و پس از کلی تلاش رسیدیم بهش. چیه این؟ خونه است؟ خدا چیز خیلی عجیب غریبی هستی. هستی حواست باشه بالا میری بابا. اینجا خانه یا بگم عمارت ارباب این منطقه بوده و خیلی قشنگه. حیف، نگاه کنید. اصلا عجیبه، چیزی شبیه به این دیگه دیدیم توی یزد این مدلی. هستی دیره رو داشته باش. تمام لنگداراشو کندن، نگاه کن بردن، چارچوباش مونده. یا خدا. سقف چوبی. تازه فکر میکنم اون پایین مطبخش هم دیدم. یعنی آشپزخونه دیدم براش. خیلی قشنگه. یعنی بنده خدا نبینید چه کسی نداشته که بیاد اینجا رو درست کنه. حیفه خوب. بعد واقعا هم حالا شاید چون تو روستاست حس و حال خونه های یزد رو نداره. این متفاوته. این نمیدونم یاد خونه های پهلوی میافتم، میدونی؟ اون چی هستی زیر؟ اتاقه. این فکر میکنم که چیز خاصی نیست. و کمال پوزش توش نبره. گفتی اتاقش کی بوده و
اتاق کی بوده؟ این اتاق خدمتکارا و چیزی آها. بود زیر بوده. یا خدا. او واو بذار من بیارم بابا چاره نیست. تاریکی بابا. چی بوده این پایین هستی؟ چه باد خنکی میاد. یعنی انگار کولر روشنه. از این بخور نمیشه، از اون بابش بریم تو. خیلی خونه عجیبیه برام. خیلی. از اون دور که دیدم شوکه شدم. نیا کن. بعدیش اینه خطرناکه بری توش. خیلی میخوام برم توش ولی میترسم که نه خطر داره بابا. تو الان دیگه متعلق خودت نیستی بابا. خیلی سنگین بود این جمله. یعنی واقعا هم میخوام میراث فکری بره اینجا برداره. جدا بابا. هستی جا با سلگ من تلفن بگیرم بیا. چرا؟ نه این پایینش کنه نکن سقف بالا شکل ریخته. پایینش با کیش نیست. یا الله. آقا 10 درجه هوا فرق کرد. بادگیرم نداره. جالبیش اینه. چی بوده این پایین هستی میگی؟ مطبخ چیزی بوده؟ فکر نکنم تاریکه نکنم. اتاقاش نمیشه توش بری. چی؟ خب تاریکه اتاقاش نمیشه توش بری. حالا بابا تا میفرستی خودت وای میسی دمت دمت گرم. چیه؟ این چیه؟ من اول فکر کردم مطبخشه ولی این شبیه مطبخ نیست که. بابا اینجا میدونی اون راه داره به همون زیر زمینی که الان من داخلش بودم. خب چیه؟ موضوع اینه. به خدا که منم میدونم چیه. حیف. واقعا حیف. اصلا چه بویی میاد؟ چقدر بوی خوبه. هیچ ایده ای ندارم. چه گلیه؟ وای این درخت انگوره. میدونی دلم چی خواست؟ چه خواست؟ خیلی غیر منطقیه ولی دلمه برگ انگور. خیلی دوست دارم. شما دوست برگشت نداری بکنیم؟ فکر کنم. نه من زیاد دوست ندارم. بخوای برگشت بکنیم؟ غمینی بابا. خب بکنیم کی قراره درست کنه؟ مامان دولت نیست؟ نه. خب هیچی بس شوخی کردم. به خدا بابا کوچت مثلا خونه تو اینجور کوچه باشه نیا کن. من چشم الان فقط یه چیزو میبینه. چیش میبینه؟ سگ. این بیزه و چی کاری تو در هستی؟ امروز خیلی گم شدیم. یه مقدار البته حالا زیادم نه ولی یکی از این جمله های فلسفی بود که میگفت گاهی باید گم بشی تا خودتو پیدا کنی. این حالتی بود که گم شدنمون امروز جالب بود. مخصوصا اون ساختمونه رو که دیدیم من خیلی دوست داشتم. یه چیزی که یادم رفت بهتون بگم چون تو ویدیو اسراباد خیلی کامنت این مدلی دریافت کردم و نگران بودین که نرین اینجاها جن داره. دوستان خانوادگی ما به جن اعتقادی نداریم پس نگران اون قضیه نباشین. الان هم اومدیم روستای سعیدآباد. اینی که دارین میبینین صادقانه روستاهامون همشون شبیه همه ولی یه ویژگی جالبی که روستاهای یزد داره اینه که همه جور میوه‌ای توش هست. یعنی همه چی پیدا میکنین شما. ما هم آلبالو داریم، هم زردالو داریم، هم آلو گیلاس داریم، شفتالو داریم، همه چی. آقا سیبیجات هم داریم. آره اونا هم هست. همه چی که گوجه، خیار، فقط کاهو. برنج نداریم. اونم شاید حالا ببینید یه برنامه بچینن براش. برنج باید آب پاش باشه اصلا نمیشه. حالا شاید بعید نیست ولی اونم شاید در سالهای آینده به خاطر اینکه آب زیاده میخوان هدر نره برنج هم اضافه کنن به برنامه هاشون. این قصدی توت کردی که ما توت میخوریم نکن.
فصلی اومدی که تو هنوز نرسیده که من بخورم. تو یزد رسیده ولی همش. ما الان یه ظرف پر تو خونمون هست. شما گلوتون مشکل داره. آره سرما خوردی و نمیتونی بخوری. دختری که نتونه ببینه باباشه که توت مخوره ببینی چه چیه دیگه. اصلا گندم از نزدیک دیدی؟ بله دیگه گندم. کی دیدی بابا؟ تو همیشه همراه منی، کی گندم دیدی؟ بابا شما یادت رفته این همه گندم دیدم من. او داست بسونم بیام یه اینا را درو کنه. تجربه میشه. قیافم شبیه کسی که اینو نکن درو کردن نکن. میدونم. من از اینام که دست میزنم به چیزی خار میره زیر پوستم بعد تا 2 هفته درگیرشم. خیلی سپاسگزارم از اینکه تا انتهای این ویدیو هم همراهمون بودین. امیدوارم که از اینجا خوشتون اومده باشه. یه مقدار سرسبزی دیدین، حال و هواتون عوض شده باشه. اگر این ویدیو رو دوست داشتین یادتون نره که لایکش کنین که به دست بقیه هم برسه. دکمه سابسکرایب هم بزنین که ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندین. بدرود.